سیاست که متعین نشه سیاست لفاظیه. برای همین یه روز میگه که ما رفته بودیم در دوحه که گفتمان کنیم. گفتمان چی؟ گفتمان چی بکنیم؟ تو همین که حضور پیدا میکنی کلی پالس میدی. نرفتنت پالسه، قهر کردنت پالسه، استقبال پالسه، راست بشینی پالسه، چپ بشینی علامته. که من پالس منظورم اینه، علامته. زود بری تو جلسه علامته، دیر بری جلسه علامته، منتظر بمونی علامته، یه قدم بری یه قدم بیاد یه علامته، وایسه تو بری یه علامته، دستتو تو دراز کنی یا اون دراز کنی یا با هم دراز کنی، هر کدوم یه علامته. چطور اینا رو نمیفهمید؟ اینا مسئله است. چطور انقدر ساده انگارانه میخواین صحبت؟ بعد ما کشور به این ظرفیت با این پیچیدگی جزء واقعیت جزء 7-8 کشور مطرح جهان دیگه. الان ایران ابرقدرت منطقه‌ایه. این ظرفیت ژئوپلیتیکی رو میخوای از دست بدی؟